دیدی بعضی از مردا در حال رقابت و جنگن، اونم مدام و همیشه. اینا باید انرژی خودشون رو تبدیل کنن به رقص و خیلی چیزایی که ممکنه باعث بشه این جنگ کردنشون رو کنار بذارن، اونم تو دنیای مدرن امروز قراره در مورد مردان عارضی یا مردان جنگجو صحبت کنیم و ببینیم چی کار باید در موردشون بکنیم. فیلم یاغی رو دیدین؟ فیلمای قدیمی ایرانی و چی که بهروز وثوقی عاشق یه دختری میشد، وقتی عاشقش میشد میرفت و جنگ میکرد با آدمای دیگه، ولی برای اون دختر یه مردی بود که خیلی مثلا داشمشتی بود و اونو میبخشید و تا پای جونش برای این دختر میجنگید. حتی فقط در مورد خانوما همین نبود، در مورد دوستاشون هم همین بود. مثلا اینا برای افرادی که دشمنشون بودن خیلی جنگاور بودن، باشون دعوا میکردن، یه تایمی هم که دوئل مد شده بود دوئل میکردن، اما برای رفیقاشون باز هم تا پای جون کنارشون بودن و دوستشون داشتن. اگه همچین آدمایی رو هنوز توی زندگیتون دارین میبینین، این تایپ مردها مردهای عارض هستن. ممکنه یا اونا رو توی زندگیتون داشته باشین، یا بچه‌تون باشه، یا از افراد فامیلتون باشه. حالا ما باید با اونا چطور رفتار بکنیم؟ آیا باید جنگجو بودنشون رو از بین ببریم؟ نه. در ادامه میبینید که این بچه‌ها، این آدمای عارض، مردهای عارض، یه وقتایی توی خانم‌ها هم هست. چه ویژگی‌هایی دارن وقتی کودکن؟ وقتی بزرگسالن چه کاری باید انجام بدن که این روحیه‌شون رو بتونن تقویت بکنن در مسیر درست؟ و اینکه چه شغل‌هایی برای مردای عارض چیزی هستش که مناسبه. و میتونم اینو بهتون بگم که توی مازندران بالاترین مردهای عارض رو داره. دلیلش اینه که تو زمانهای قدیم چون اینا داخل جنگل‌ها زندگی میکردن، بعد باید در قبال حیوانات دفاع، مثلا گارد دفاعی میگرفتن، این روحیه‌شون به صورت ژنتیک همینجوری انتقال پیدا کرد تا زمان حاضر که الان در واقع یه ذره کمتر مثلا مورد پسند خانم ها هستن، ولی توی رمان های قدیمی خیلی از این تایپ ها شما میدیدید. درباره عارض بخوام قصهش بگم، شما قصه تمام افرادی که توی کوه اولم زندگی میکردن، اون خداها و خدابانوها، توی پلیلیست انواع مردان و انواع زنان کلی اطلاعات به دست بیارید. ما یادمونه که در مورد آفرودیت که یه زن خیلی زیبا بود و خدابانوی زیبایی بود، وقتی که با هفاستئوس ازدواج میکنه یا هفاستس، بعد از یه مدتی چون که هفاستس در هیجان بلد نبود، مدام درگیر کار بود با اینکه خانواده دوست بود، آفرودیت ازش خسته میشه و خب بهش خیانت میکنه. با چه کسی؟ دقیقاً با آرس. چرا حالا با آرس؟ مردی که خدای جنگ بوده. من قبلا براتون گفته بودم که یک روزی آرس از جنگ برمیگرده، تن عضله‌ای و همچین خیلی زیبایی هم داشت، چهرهش هم زیبا بود. وقتی که از جنگ برمیگرده تنش خونیه، آفرودیت اینو میبینه، عاشق بدنش میشه و خب یه سری اتفاقات اینجا میفته که از آرس بچه دار میشه دیگه. یکی همافرودیت به وجود میاد و یکی دیگه هم اون الهه عشق که همون فرشته کوچولوی توپولی که دستش یه دونه تیر کمون داره. بعد همیشه آفرودیت معروف بوده به این که انتخاب‌هاش همه انتخاب‌های عجیب و غریبیه، با اینکه این همه طرفدار داشته. چرا آرس رو انتخاب میکنه؟ دلیلش اینه که آرس توی هیجانات بسیار بسیار ممکنه خوب عمل بکنه و چون آدما دوست دارن توی عشق هیجان تجربه بکنن، معمولا تایپ خانوم‌های آفرودیت و تایپ آقایون آرس ممکنه که خیلی با هم دیگه جور در بیان توی زندگی، ولی دچار یه سری مشکلات میشن. چرا؟ به خاطر اینکه آفرودیت چون زیبای ممکنه مورد پسند قرار بگیره و خب آرس هم بره بجنگه. بریم در مورد کودکی آرس صحبت بکنیم. اگه شما بچه‌ای دارین توی خانواده که میره مدرسه، من یه مراجعه داشتم دقیقاً همین بود، میرفت مدرسه، عمده شکایت مادر این بود که بچه من خیلی بچه با معرفتیه توی خونه، بچه من بچه‌ایه که اصلا نمیتونه اشک مادرش رو ببینه، دوست داره که زودتر پول در بیاره که به من پول بده. با این حال مثلا وقتی که یک نفر یه صدایی میاد تولید میکنه یا اذیتش میکنه،
اذیت هم که نه، مثلا یه حرفی میزنه که خوشش نمیاد، شروع میکنه با داد و بیداد و دعوا کردن، میگه من از این قضیه خوشم نمیاد و اینجوری. بچه رو من دیدم، یه بچه خیلی خیلی با معرفت که فکر میکنم جلسه 5 یا 6 بود، به من یه هدیه کوچولو هم میده، چرا که از نظرش من خیلی آدم مهربونی بودم. به من میگفت من حوصله‌ام که سر میره دوست دارم آدما رو کتک بزنم بخاطر اینکه پررو میشن. خب من اومدم باهاش صحبت کردم، متوجه شدم که بچه باز هم داره خشمش رو کنترل میکنه. کجا؟ با اینکه ممکن بود پدر مادرش در جریان نباشن، بچه رو توی کلاس فوتبال میان ثبت نام میکنن و بچه خیلی خیلی خوب میاد عمل میکنه. چرا؟ چون عمده خشمش رو توی اون ورزش میذاره. خب پس اگه بچه‌ای دارین یا بچه‌ای میشناسین که این مدلیه، یهویی برای اینکه حوصله‌اش سر میره میاد دعوا میکنه یا دوست داره که یک آسیبی وارد کنه به وسایل به خاطر اینکه انرژی فیزیکیشون هم معمولا زیاده، این بچه ها نباید بهشون بگی که دعوا نکن، نزن یا اینطوری صحبت نکن. نه، انرژی این بچه رو باید هدایت بکنید به سمت ورزش. منظورم که شطرنج نباشه، ورزشی باشه که بچه بتونه قشنگ خودش رو تخلیه کنه، مثل بوکس، مثل فوتبال، مثل والیبال، چیزهایی که تحرک بالایی دارن یا کاراته و یه جورایی حالت رزمی دارن، حداقل بچه بتونه تو اونجا بتونه موفق بشه. زمانی که آرس به سن نوجوانی میرسه ممکنه که خیلی رفیق باز باشه، یعنی امکانش اینه که برای رفیقاش حاضر باشه، کلی کار انجام بده و همین باعث میشه که خانواده خیلی اذیت بشه به خاطر اینکه از خانواده فاصله میگیره. اینجوری میشه که همه رو برادر یا خواهر خودش میدونن. امکان داره از این قضیه ضربه بخوره به خاطر اینکه اون طوری که این بچه آرسی، نوجوان آرسی پشت دیگران هست، بقیه ممکنه پشتش نباشن. اتفاقی هم که میفته با این که خیلی دوستاشو دوست داره، امکان داره باز هم باهاشون دعوا بکنه و اونها رو از دست بده. اگه دوران کودکی اونو به سمت ورزش هدایت کرده باشی، اتفاقی که میفته توی نوجوانی به پیشرفت میرسه، ممکن این اتفاقات نیفته. خب آرسی عاشقم میشه دیگه. وقتی که به زمان جوانی میرسه ممکنه عاشق بشه. آرس معمولاً عاشق یا یه دختر هستیایی آروم میشه که بتونه نجاتش بده، یا پرسفونی میشه که بچه‌های پرسفونی که حالا توی پلیلیست هست نگاه کنید، بچه‌هایی هستن که عاشق اینن یه نفری نجاتشون بده. یا عاشق یه دختر آفرودیت میشه که خیلی زیباه و کلی طرفدار داره و حتی کلی مزاحم داره و میره اون مزاحم ها رو از بین میبره، درست مثل فیلم های ایرانی قدیمی. بیشترین میزان ازدواجی بودن توی آرسیا هست. دلیلش اینه که آرسیا خیلی هیجانی میان عمل میکنن. مثلا این فیلم های خارجی که میان نگاه میکنین، مثلا بلند میشن میرن یه جایی توی پمپ بنزین، یه دختر و یه پسر، بعد نمیدونم بنزین رو تو سر صورت هم دیگه میزنن. این یه دختر آفرودیته هست و یک مرد آرسی رو شما دارین اونجا مشاهده میکنین که توی هیجان خوب عمل میکنن، اما موضوع اینه که ممکنه یه وقتایی از کوره در برن و رفتارهای انجام بدن که خیلی مناسب نباشه. در مورد مسائل شغلی افرادی که مرد آرسی هستن، حتی خانم ها هم گفتم این انرژی آرس رو دارن، یه اشاره‌ای کردم که توی ورزش خوب عمل میکنن، میتونن توی کارهای ساختمانی و کارگاهی هم خوب عمل بکنن، به خاطر اینکه یک سری افراد دارن، یه سری گروه دارن یا کارگر دارن که میتونن به اونا حکم فرمانی کنن، میتونن به اونها دستور بدن و با صدای بلندتر باشون حرف بزنن. خب همین باعث پیشرفت مرد آرسی میشه. چجوری میتونین اینها رو نرم بکنید؟ ما مرد آرسی نمیتونیم مثلا با اون حالت تحکمی یا مثل یک مرد در واقع رفتار بکنی. با مرد آرسی باید یا توی انرژی همون آفرودیتت باشی یا انرژی حسیات باشی و بتونی با زبون نرم و مهربونی مثل یک رفیق کنارش باشی. در اون صورت حاضرن همه کار برات بکنن و بسیار بسیار
دوستت خواهند داشت. مرد عارضی باید یه سری کارهای انجام بده که از این انرژی به صورت کاملا سالم استفاده کنه. بسیار بسیار لازمه که بیاد انرژی آپولوی خودش رو بیاد تقویت بکنه برای اینکه بتونه منظمتر عمل بکنه، برای اینکه یاد بگیره که یه سری کارها رو بتونه برنامه ریزی کنه و همیشه هیجانی عمل نکنه. باید زئوس خودش رو بیاد تقویت بکنه که بتونه مدیریت مالی داشته باشه و به خاطر معرفت داشتن تمام پول خودش رو خرج رفیق یا هر چیز دیگه ای نکنه. بعد باید پوزیدون خودش رو تقویت کنه برای اینکه بتونه خانواده دوست‌تر بشه. هست اما یه وقتایی به خاطر معرفت امکان داره کارهای انجام بده که خانواده‌اش آسیب ببینن. و حتی اگه هرمس خودش رو تقویت بکنه، چون هرمس شوخ طبعی داره، از انرژی جنگش کاسته میشه و چون از انرژی جنگ کاسته میشه راحت‌تر میتونه پول در بیاره، راحت‌تر میتونه با مردم ارتباط برقرار کنه، راحت‌تر میتونه شبکه سازی بکنه. و اگه دوست داره که به مسائل عمیق‌تری به غیر از زندگی کردن و به غیر از بقا توجه کنه، بهتره که انرژی حادث خودش هم تقویت کنه تا بتونه حرفی برای گفتن داشته باشه در مورد معنای زندگی و لذت‌های زندگی. چون اگه با آفرودیت ازدواج کنه یا پارتنرش باشه و غیر از هیجانات نتونه صحبت بکنه، یه خر دیدم اگه نتونه صحبت بکنه، اتفاقی که میفته اینه که از هم دور خواهند شد. پس یادتون باشه اگه عاشق فردی شد که انرژی عارضی داره، کمکش بکنید این پلیلیست رو براش بفرستید که بتونه انرژی های دیگر در خودش تقویت بکنه. اگه عارض داره اونو توی زندگی به کار نبره، توی مسائلی به کار ببره که بتونه پیشرفت بکنه و پول در بیاره ازش. خب بعد اینکه اگه خواستین عاشقش بکنین، ترجیحاً با کلام مناسب و با معرفت داشتن و حس خوب داشتن میتونید اونا رو به سمت خودتون بیارین، ولی با جنگیدن نمیتونید، چون اگه به جنگین اونم با شما مثل مرد میجنگه. این از این. اگه دوست دارید که در مورد مردهای دیگه بدونید چجوری باید باشون رفتار بکنین، عاشق چجور خانوم‌هایی میشن و برعکس، پلیلیست انواع زنان و انواع مردم که آخر ویدیو هست ببینید. من بهتون اصرار نمی کنم، ولی اگه از این فیلم خوشتون اومد و از این تایپ فیلم ها خوشتون میاد، ازتون میخوام که یوتیوب منو سابسکرایب بکنید، زنگولش رو بزنید که فیلم جدید اومد براتون نگاه بکنید. ما در قصه درمانی اینجا هستیم که به شما با قصه و با داستان احساس خوب بدیم، شما رو به خودتون وصل کنیم تا خودتون و دیگران رو بیشتر بشناسید، نه برای اینکه قضاوتشون کنید، برای اینکه بتونید زندگی بهتری بسازید. حتما این ویدیو رو اگه خوشتون اومد لایک کنید. در پناه خداوند باشید. خدا نگهدارتون. دو تا خر شدن. نه اینو بگم. سلام.